این آخرین ولاگی که با این گوشی میگیرم. دلت نخواد. حقیقتا من این گوشی رو که خریدم چنل یوتیوب دارم، یوتیوب شروع کردم، ولی الان میخوام بهش خیانت کنم و برم دوربین بخرم. واقعا کارت اشتباهه. همچنین این آسمون زیبا هم داشته باشید. داش علی و یاسین تدوینگرم هم هستن. هممون با هم دیگه میخوایم بریم یه دونه دوربین بخریم. خیلی ازش سر باز میزدم، نمیخواستم قبول کنم که باید دوربین بخرم، چون که دیدم واقعا دیگه کیفیت افتضاحه. به خاطر همین این آخرین ویدیویی که دارم با این گوشی میگیرم، گفتم اینو باید بگیرم که وسطش اگه خریدیم و هیچ اتفاقی نیفته سویچ میشه روی اون دوربینه. ولی خب ما فقط این کارو نمیخوایم بکنیم، یه عالمه گپ گفتم میخوایم با هم دیگه بکنیم. دوربین خریدن و این داستانا فقط بهونه است. در اصل من میخواستم این آسمون گلبهی رو بهتون بدم. دمت گرم. کی بشه ما دوباره دوربین رو بگیریم بالا بگیریم این آخرین روزیه که داریم با 206 مسافرت میکنیم. البته من یه دونه تاره صفر خریدم که فروختمش رفت. اما من فقط به خاطر دوربین نمیخوام بیام تهران. چند تا کار میخوام انجام بدم و همینطور یه دونه همایش کلاسیک داریم و قطعا شما اگه این ویدیو رو دیدی، من همایش رو رفتم و ویدیوشو گرفتم و تموم شده. این چراغا بود که من باشون حال میکردم. اینا رو هم قرار بدیم نصب کنیم. اینا رو قرار بدیم نصبشون کنن روی یه سپر. بله همون جوری که حد زدید میخوام سپر WRC ببندم رو تیپ 2. کوتاه در اینجا که تاریخه. سپر WRC رو تیپ 2. این مشکرا رو قرار البته نمیدونم، من فقط گفتم آقا یه سپر WRC برام جور کنید، من دارم میام. حالا اینکه جور بشه نصب کنیم اینا رو نمیدونم، بازم دارم میرم. اینا رو میگم که مخاطبا منتظر من نمونن و بگن بنیامین سپر چی شد. نمیدونم، من خودم هم هنوز اطلاعی ندارم. همایشی هم که قراره بریم همایش کلاسیک بازای کرجه. من جدیداً به ماشین کلاسیک خیلی علاقه‌مند شدم. یهو حال کردم. 100 تا ماشین کلاسیک داشته بود. بعد هم دوست دارم بیام یه فیلم بگیریم با هم دیگه باشیم. همین که برام بپرسم ببینیم اگه خواستیم ماشین کلاسیک بخریم چی باید بخریم. این از این. اما مهمترین نکته امروز خرید دوربین و پیوستن به بقیه بچه‌ها. من یاسینو اون داره از همدان با اتوبوس میاد. حالا داره خودش ویدیو خودشو تدوین میکنه و ذوق میکنه. شاید باورت نشه ولی اصلا ذوق نمیکنم. داره از اونجا میاد، بعد میدان آزادی ببینمش. داش علی هم قراره بیاد، اونم اگه بخواد بیاد اونم باید میدان آزادی بیاد که ما ماشین رو پارک کنیم تو میدان آزادی، هممون با اسنپ بریم. همین مجتمع‌های خدماتی و داره روز به روز کیفیتشون بهتر میشه که این نشونه خوبیه. نشونه اینه که تو هر جای ایران بری یه مجتمع خدمات رفاهی خفن هست که میتونی بری توش قهوه بخوری، شما غذا بخوری، دستشویی کنی، تمیز باشه، زده نباشه به در دیوارش. بعد تا همین 5-6 سال پیش تو جاده میرفتی دستشویی‌ها رو ببینی اصلا حالت به هم میخورد. یه دستشویی درست حسابی تو جاده نبود. ولی اینا که اومدن دیگه خوب شده، آدم مثلا دلش میخواد بیاد مسافرت. اما یه بحث دیگه هست. آقا مسئولین عزیز، اگه ناراحت نمیشین این آسفالت هم درست کنین و حل. آقا هیچ مشکلی ما نداریم فعلا تو جاده. فعلا این مشکل بزرگا حل میشه. میای تو آزادراه همه سمت چپ، همه تو لاین سبقتن. چرا؟ تو لاین کندرو کامیونا میرن و ترمز گرفتن. این جاده کرکری شده، همه اینجوریه. هیچکی تو لاین آهسته نمیره. درست کنید اینا رو، هزینه کنید، وقت بذارید، خودتون میاد اینجا، خود مسئولین میان اینجا رد میشن. بنز خراب نمیشه وقتی میاد تو این جاده. فدات شم. با تشکر صدا و سیمای پیج بنیامین بی. بعد امروز یه اتفاق باحال افتاد، من رکورد زدم. خیلی وقت بود از این صحبت ها نکرده بودیم با هم دیگه. من همش داشتم کار فنی انجام میدادم، یه ولاگ روزانه‌مون نشه. رکورد زدم 170 کیلومتر بر ساعت با 206 TPD. باید من دور باشم از تهران. میخواید برم؟ من اگه از این ور میرفتم به نیویورک نزدیکتر بودم تا تهران. هفته یه بار تو جاده تهران. از اونجایی که ماشین من گاز سوزه بریم اینجا گازوئیل بزنیم. این همه نازل داری، همه هم شلوغه. ای بابا این کمپر خیلی حرفه‌ایه. ببین اگه اروپا نرفته باشه حتما ترکیه رو رفته. صاحب مایبون هم داره. من از این مجتمع هفت آسمانی خاطره دارم. رفتم داخل اونجا، فروشنده گیر داد بیا پاستیل بخر. گیر داد پاستیل بخر. بابا نمیخوام پاستیل نمیخوام. من بخر ببر برای خواهرت، برای دوست دختر. نمیخوام پاستیل نمیخوام. بعد ول نمیکنه. گفتم که من پاستیل خور نیستم، لواشک میخورم. گفت لواشک میخوای؟ دلت نخواد. اینجوری دستش اینجوری کرد، گفت برو غرفه کناری. از اینجا تا پیش اون تابلوه لواشک فروشی بود. دهنم سرویس شد تا زدم بیرون، هیچی هم نخریدم آخرش. توی آلوده ترین روزهای تهران من اومدم تهران و الان هنوز هوایی که توی کابینه هوای شهرستانه. من هنوز اینو
نزدم روی این حاجی بی خیالگار گرد و خاکه. اینی که انقدر هوا آلوده است به خاطر اینی که اجازه ندادی ماشین جدید بیاد توی کشور. اگه ماشین جدید میاد انقدر آلودگی نداشت. الان ماشینای جدید ایران خودرو و سایپا و چینی داره تولید میشه. ماشینای رد خارج هم هنوز هستن، ولی خب طرح جدید خوبه دیگه که مثلا تو باید ماشین اسقاطی دو تا تحویل بدی که بتونی یکی وارد. الان تازه راه افتاد دیگه، دیره. خیلی جلوتر باید این طرح راه میافتاد که اینجوری نشه ماشینای اسقاطی خارج بشن، ماشینای یورو 5 و 6 و 7 بیاد. جا پارک کنه بکن. اوف ماشین گذاشتیم اینجا دقیقاً کنار چیه میدان آزادی. اگه شما هم مثل من با میدان آزادی عکس داری تبریک میگم، شما یه شهرستانی هستی. اونجایی که میخوایم بریم دوربین بخریم دقیقاً فکر کنم تو خیابون انقلابه ما ماشین گذاشتیم اینجا که با ماشین نخوایم بریم. ذوق دارم سوار مترو بشم. من دانشجو بودم یکی از تفریحاتم فقط سوار شدن توی مترو بود. یاسین وایساده اونجا منتظرم. با همین کیفه اومده. من 50 تا چمدون یه دونه دیسیشو پر کردم. شد. من چقدر دلم برای مترو تنگ شده بود. خیلی مترو. دوربینه رو پیداش کردیم. فقط لنزش مونده که چی بگیریم. لنزش رو پیدا کن. حدس بزنید دوربین چیه تو کامنت ها بگید. این حرکات فرشاد سایه. حدس بزنید این دوربین است که ما میخوایم بگیریمش. واو این تریویشه. دو تا رم گرفتیم براش. این چی بود؟ این هم گلسشه. این هم خود دوربین شد با لنزش. کامرامن جدیدمونه تازه اومده داره با تنظیماتش این همه این چیزایی بود که ما خرید کردیم. این کیف هم خالی یا این کیفشه همشون ایناشه. 140 تومن 150 تومن این پلاستیک و این پلاستیک. ما برگشتیم آزادی خط و اشتباه سوار شدیم با یاسین. وسط اونجا که ما فهمیدیم اشتباه سوار شدیم یه نفر گفت بنیامین بی وسط شلوغی تو خط اشتباه. بنیامین بی کجا بود؟ میگه ماشین کجا پارک کردیم؟ زیر خشتک. واقعا ماشین کجاست؟ نه راکوفش نکن. دیدی ماشین داشلی باشه طی حرکت انتحاری داشلی رو سویچ کردیم که بریم کرج. داشلی کاش یکم این 206 تنگ‌تر بود. خیلی جا داریم ما. دلت نخواد. داریم میریم ماشین کلاسیک ببینیم. وای بچه‌ها ببین چه خبره این گوش موشا. اینجا رو نگاه کن، این کامera رو نگاه کن. این کامera یکی از نسل‌های کامera. ببین علی من از اینا دوست دارم پهنه، ولی خداییش این ماستانگ دم دریه رو دیدی؟ ماشین قدیمیه داداش. اوه خودتون بازسازی میکنید؟ آره دمتون گرم. چقدر خوب بازسازی میکنید. ببین آینه است. یکی از بهترین نقاشامون رنگ زده برام. من ماستانگ میخوام. یالا 7400 بوده. 7400 دیزله. چند تن میکشه این؟ چقدر زیاده. تورک دور پایینش وحشتناکه. ببین قطعاً همینجوریه. رنج قیمت این چند الان؟ تقریبا نزدیک 2 تا 2.5 توی این رنج. 2.5 بگیرم 2 میلیارد و نیم. خیلی قدیمش هم هست ارزون‌تر نصفه. با رنج مثلا 500 میلیون چی داری؟ از جلو در فراید هست 83 گازی دم در. اون تو حیاته. بریم تو حیاط اونم بهتون نشون بدم. بریم تو حیاط قدم بزنیم. داشلی بابا 500 تومن اینو. ولی بدنش سالمه. بدنش خیلی تمیزه. جزء ماشینایی که واقعا هم فتیله داره. ولی همینی هم که این روش مونده بعد این همه سال خیلی کم پیش میاد توی این ماشین. مثلا یکی از چیزایی که خیلی مهمه این بادگیرشه که توی اکثرا همشون شکسته با فایبر ترمیم کردن. این مثلا فابریک خودش تمام جا پیچاش دست نخورده. اون نوار لاستیکی بالای کاپوت اینا یا مثلا بستای فابریکی که روی سیمکشی و اینا هست نشون میده که ماشینی که کم باش ور رفتن، کم دستکاریش کردن. اینا یه خورده بخیر کردن ها. کولره. گوشیه در بخاریه. رادیات بخاریشو میذارن که آب گرم نره توش. یه خورده تو چی بود ماستانگه؟ اون اینجوریه که مثلا اینجوری وقتی که از توش کلنگ بنزین میگیری گرداب تولید میشه. انقدر که حجم خیلی بنزین. صدی 300 لیتر میسوزه. گاز بدی آره واقعا میسوزونه. خیلی حجمه. اونایی که دیدیم اون داخل اینه. آره
بازسازی میشن. شده دیگه. آره اتاقش هم صافکاری شده. موتور جلو دیگه. آره موتور جلو دیفرانسیل عقب و شاسی مستقیم. بازسازیش می‌بینی بنیامین یعنی رو خود آهن کوچکترین موجی نداره برای بچه‌ها روش نمیاد. رنگ دیگه فقط رنگ می‌خوره. آتیش گرفته این چرا انقدر ساله؟ این چیزه این ماشین چقدر این MG جدی؟ آره اون زمان که دست انگلیس بود الان که چین داره میزنه. چقدر باحال. چقدر اتاقش کوچولوئه یا سینا کن. خیلی کوچیکه. اسمای ایتالیایی ان. موتورش نگاه کن موتورشون وسط بوده. اینم مثل همونه فست بکشه. این آره ماستانگ 71 که 1971 1971 خب بتونه اینجوری شده یا مثلا سالم بوده؟ نه خب چیز میشه دیگه آهن میشه از اول صافکاری میشه دقیقاً این روز اول آره این صافکار نقاشی که باشون کار کنیم زیادی هم میگیرن بابت این کارا دیگه. موتور الاسمان کوربته موتور زیاد نمیشناسم انجکتوره؟ آره انجکتور موتور دهه 90 و اوایل 2000 بنیامین. آره این خوبه. آره این نزدیک 385 اسب بخار قدرت فابریکشه. این فنیش تمام این روشن ماشین فقط ظاهرش مونده لوازمش هم نو خریدم. چقدر میشه این آخر سر؟ این تقریبا نزدیک 2 تومن در میاد اینا. من بخوام 2 تومن پول بدم اون چیزا رو برمی‌دارم مستنگه هر کاریش کنه مستنگه توش موز بود. بعد یه سیستمی داره اووردرایو که واسطه بسته میشه رو گیربکس یه حالت نیم دنده یعنی میاد ریشیوی گیربکس رو تغییر میده 50% تو نیم دنده داری. 1 2 3 از ایناست که خیلی کلاسیکه. جگوار شهرزاد فرمون راست هم هست. فرمون راسته. من یادم اون زمان مثلا اولین اتاق آمریکایی که دوست داشتم و واسه آمریکایی شدم همین اتاق 71 که ماستنگ. آره از نظر لوازمش که میگم برای بازسازی سرنشیشون پیدا میشه این ماشین ما کلا عقب بندی و جلو بندی رو ریختیم پایین واسه یکی از دوستامونه. ببین دیفرانسیلش اندازه دیفرانسیل خاوره. حالا اتفاقا این چیز جالب توی شورلتا کلا جنرال موتورز دیفرانسیلی خورده ضعیف بوده. حالا توی فابریکاشون جواب میده ولی تو قدرت بالاتر همشون برمی‌دارن دیفرانسیل فورد و حالا دانا استفاده میکنن بیشتر. که اینا به نسبت لاستیکای فابریک خودش ناکنی الان لاستیکی مثلا فابریک خودش بوده ما اون پلی اورتانا رو تراشیدیم براش. اینا خیلی متریال خوبیه تو ماشین مسابقه هم استفاده میکنن یه ذره خشک‌تر میشه ماشین ولی در عوض دیگه عمریه یعنی راحت 10 15 20 سال ممکنه کار. گردگیرای کالیپر ترمز و لوازمش و اینا همه نو هست میخری. آره الان مال کدوم کامارا اسم کنم بهتر راحت‌تر پیدا میشه. کامارا چه ماشینی سخت‌تر پیدا میشه؟ ببین اونایی که خاص‌تر میشن لوازمش مثلا این ماستانگ چی؟ ماستنگ پیدا میشه ولی گرون‌تره. پس من اگه مثلا خرابش کردم بیارمش پیش میتونی تعمیرش کنی. آره چرا چقدر طول میکشه؟ 1 ماه 2 ماه بعد بزنیم آمازون از آمریکا بیاره. این تعمیرکارای خوبم هستن که خب به موقع انجام میدن. ما خودمون کلا چون اصلا کار بیرون که انجام نمیدیم واسه دوستامون واسه خودمون بعضی وقتا اوکی اصلا نگران ایناش نباش. داری بگیر رو بزن ببری. اینایی دوست داشتین ببینید. آره اینو تازه جمعش کردم. موتورهای خطی کم استهلاک تر از موتورهای وی ان اورجینال. خیلی فرقی نمیکنه ولی خب چیزشون اتلاف نیروشون بیشتره دیگه میلنگاشون سنگین تر میشه تعداد لنگای بیشتری دارن گنده تره. این مرکوریا رو بیشتر توضیح من اینو زیاد مرکوریا اینم موتورش 460 کیوبیک اینچه نه همون از 7400 سی سی درش قفله بذار درش باز کنم. بشین توش بنیامین. خیلی تنگه نمیشه نشست. چرا رد میشی بیا. تارا رو فروختیم با پولش پام کلاسیک بخریم. کار خیلی خوب پسندیده انجام. وای چقدر باحاله. توش میشینی تازه یه دنیای دیگه. خیلی باحاله. داشبوردش تا کف زمین اومده. اینا تو دوزی و صندلیاش که این ماشین فابریکه به خاطر همین ممکنه خرابی و اینا داشته باشه. داخلش خیلی خفن تر از بیرونشه. اینجا رو نگاه کن. شیشه بالا برای برقی همشون کار میکنه. آره کروز کنترل هم داره. بعد این لچکیاش هم برقیه یعنی. آره اینا رو میدونم برقی بالا پایین میشن وسطی کناریا. این فایبره. راست میگه فایبره. بیا درو باز کن. چه جوری تونستی فایبر گلاس؟ خود در با دوبل یعنی کل در فایبره. بعد توش لوله کشی آهن داره. خود سقف فایبره. برای اینکه سبک باشه. هم سبک باشه هم آره گلی رقب و کاپوت. صندوق هم فایبر کامل. قابل توجه داشلی عزیز. اوه چه ماشینایی. ماستانگ همونجوری که تو استوریات میگی بگو. حتی من معمولا سعی میکنم با خود اسم ماشین شروع نکنم خیلی احساس کنم کلیشه ای شده. چقدر داخلش ترچمیزه. وای داخل نگاه. بود میگه. بو عطر میده داخلش. جزئیات رو نگاه کن. لچکیاشون هم معمولا میره پایین. آره لچکیاشون هم باز. حالا یا دستی این دستیه. این دستی آره. اینم میره پایین. آره. حاج یاسین. پشمام ریخت. کدوم دوست داری دور بزنی؟ که هیچی خبر نداره رو میاری تو جمع کلاسیکا. اصلا در جریان نبود چه خبره. ترانس ای ام
ترانزم. اینو تازه گرفتیمش. حالا تمیز و خوش رنگه. آره این ماشینم وای وای همون نقاش خوبمون رنگ کرده. خیلی تمیز، اصلا نوع ماشین. وای موتور نگاه تمیزه. این جزء رنگ‌های خیلی کم و خاص پونتیه که از ایران 3 تا دونه فکر کنم این رنگی باشه اگه اشتباه نکنم. صندلی قشنگ جلوته. اصلا چرا نور رو ماشین حال میده. چقدر راحت صندلی. یاد صندلی تارا افتادم. خب این حدوداً قیمتش چقدر میشه؟ اینو به خدا نمیدونم، اینو تازه یکی دو روز شاید دوستم گرفته، ولی فکر کنم این تو رنج بین 3 تا 4 تو این رنج باید باشه احتمالاً. آره همش داره بیشتر میشه. خداییش خوشگله. خیلی خوش رنگه. همینجوری ول کنم اینو ببند آروم، بعد حالا آره یه محکم‌تر آره اینا کلاسیکن، نمیشه باش همینجوری مثل 200 که من اینجوری بلشونم برخورد کنم. چقدر فیلتر هواش کوچیکه به نسبت این حجم هوای ورودی. کاربراتور 100 لیتر پژو 205 پژوت. نه حالا اون قدم چیز نیست ولی تیوفای سورپرایز. جوشکاری ما دوست داری بنیامین؟ خیلی خوبه که این کارو کردی. نفع ECU اجاس روشه. بذار گرم شه. آره بذار گرم شه یه خورده.